با نام خدای بخشنده مهربان. سلام، من حکیمی هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید، پیش از همه صحت و سلامت و دور از تشویش‌های روزگار، و هموطنان عزیزم که در داخل توشن هستند خوش و خندان، لبخند بر لب داشته باشند. عزیزانی که تازه به کانال ما آشنا شدید، لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و به کانال ما ابونه شوید و زنگوله دومی را برای همیشگی روشن بسازید تا که بیننده برنامه‌های آینده ما نیز گردید. موضوع برنامه امروزه ما جشن‌هایی که در فرانسه جشن گرفته می‌شوند. جشن‌ها در فرانسه خیلی زیاد هستند، اما ما یک دو جشن را به نوار کشیدیم چون روز استراحتی بود، ما در کار نبودیم، با اون خاطر امکانیت شد ما اینها رو به نوار گرفتیم و گفتیم که به شما پیشکش کنیم، چون شما هم می‌خواهیم که درباره جشن‌های فرانسه معلوماتی داشته باشیم. اساساً ما دو جشن فرانسه را برنوار کشیدیم، یکی روز وحدت ملی و دیگری شام موزیک یا فستیوال موزیک در فرانسه، و دوستان بریم با هم یک جای این جشن‌ها را تماشا کنیم. با نام خدا یاد خدا. سلام دوستان عزیز، امروز در مرکز شهر یک روزی وحدت ملی است. تمام ملت‌هایی که در این شهر زندگی میکنن شاشون به نمایش گذاشتن، از قبیل گریتسیا، از قبیل استونیا، لاتویا، لیتوا، الجزایر، فرانسه، خرواتیا، کرواسی، رومانیا. اینجا برادرای افغانستان هم هستن، اینا بیرق افغانستان. این طرف هم دیگه خود شهری مثلا فرانسه، خدای شهر فرانسه، و این طرف هم برزیلیا، کره جنوبی، خد بسیار دولت های دنیا در اینجا حضور دارن. مثلا ایتالیا بوده با اینجا، رومانیا، اوکراین، او طرف اوکراین بوده دیگه. این طرف هم این طرف یهود چی میگن، اسرائیل، یهودای شهر، اینجا ارمنیا بوده، چون تمامی رسم و رسوم ها و لباس های ملی ارمنیا را در اینجا به نمایش گذاشتن. اینا ببینین، ارمنیا، این طرف بلغاریا، این طرف اروپا خودش، این طرف چیزا، این طرف اتحادیه اروپا، گرمانیا بوده، دیگه این طرف ویلک بریتانیا، کره جنوبی، این طرف پرتغالیا و برزیلیا، یک جایا تمامی. خلاصی گپ زیاده است، 30-40 دولت دنیا در اینجا جمع اومدگیان. چین اینجا هسته، نیپال. بونجور نیپال. نمسته. دکو. این نمسته بده، بونجور یا سلام یا نمسته بده. میم هندوستان سیسا؟ نه parce que namaste India. نیپالی میم شوز. دکو، مرسی. هر دو مثلا سلام شون هندوستان و نیپال یک بوده. دیگه طرف برزیل، این طرف کامرون، ژاپن. خلاص گفت که خیلی برنامه‌های جالب و دیدنی. بچه‌های ما هم این گپا تماشا دارن. امروز روز استراحتی است. این طرف هم ایتالیا، طرف هم دیگه دولت ها، وینا، ترکیه بوده. این طرف ها دیگه دولت ها. آنجا موزیک های، موزیک کجا باشه؟ یک رنگ شاتلندی ها نه؟ نه که سکاتلند؟ موزیک سکاتلند؟ مرسی. موزیک های شاتلندی های، سکاتلندی های. شما یک دفعه را بینید؟
امروز روز وحدت ملی است. ها؟ Breton? Ça va français? Bretagne. Ah, Bretagne. Oui, nord de France. این bayrak فرانسه طرف شمالش بدای؟ شمال. Oui, nord. Oui. Merci. برادر ترکیه. ترکی. این طرف برادر گوینا. این طرف کره جنوبی. این طرف هم اساسات لیبان تولوز. لبنانیا تولوز. این طرف کجا؟ ها این طرف اوکراین. اینجا اوکراینه؟ مردمی اوکراینه؟ دیگه این طرف که این طرف هم یک اینجا گوشه افغانستان است، یکی از کشورهای همسایه افغانستان. اینجا هم لباس های ملی، اینجا هم رسم و رسوم های عنعنات افغانستان. این طرف کجاست؟ نیدرلند، هلند. این طرف استونیا. این طرف استونیا بود است. این طرف هلند، نیدرلند. این طرف چین، چینایی بود است. خلاص دیگه که امروز روزی وحدت ملی بود در اینجا. تمام مردم جشن میگیرن. این طرف کجا است؟ این طرف هندوستان. این طرف هندوستان بود است. اندیا. این کرواتیا بود است. این طرف گریتسیا و دیگه. خلاص دیگه تمام ملت ها هست اینجا. میرن دیگه طرفی دیگه منطقه. با ما باشه دوستان. سلام دوباره دوستان عزیز. چنانچه گفتیم امروز شام فستیوال موزیک است در تمام فرانسه و اینم در یکی از کوچه های مرکزی شهر. دیگه فستیوال موزیک برادرها خیلی در اینجا مثلا در یک جا موزیک نمیشه که همه برای همونجا جمع شوند. اینجا در تمام رستوران برها و در کافه ها که همه میتونن یک کلانکای کلان بانند، دل خواه موزیکای خودشون بانند. مردم خیلی گفت دیگه پاکی گوش میکنن و تماشا میکنن و هم خاطر گفتم یک پارچه هم باشه. ای رفتین همه شما دم منوار بگیریم شما هم ببینید و شما هم چی میگن معلومات پیدا کنید برای باره. این رو بین تمام رستوران و بره و کافه ها کلانکای کلان ماندگی خود به خود دل خواه موزیکای خودشون ماندگی هن. این طرف بینید بکروگ هم موزیک هست.